سلام رفقا، خوش اومدین به یه قسمت دیگه از سری آموزش‌های وردپرس. تو این قسمت در مورد وردپرس چیست قرار صحبت کنم که قراره اولین پایه ویدیو رو رقم بزنیم که اولین مفهوم وردپرس و چیستی بودنش صحبت کنیم. ولی قبل از این که وردپرس بگم چیه باید با پدرش آشنا بشیم. مفهومی به اسم CMS مخفف Context Management System یا همون سیستم مدیریت محتواست. به زبان خیلی ساده CMS یک نرم افزار یا یک کارخونه است که به شما اجازه میده بدون اینکه حتی یک خط کد نویسی بلد باشید سایتتون رو بسازید، توش مطالب بذارید و مدیریتش کنید. و حالا که فهمیدیم CMS چیه، باید بدونید که صدها مدل CMS تو دنیا مانند جوملا، دروپال و غیره داریم، اما یکی از قدرتمندترین و محبوب ترین هستش به اسم وردپرس. وردپرس یک CMS رایگان و اوپن سورسه. یعنی چی؟ یعنی شما برای استفاده از اون نباید پولی به کسی بدید و چون متن واضحه هزاران برنامه‌نویس تو دنیا هر روز دارن توسعهش میدن تا قوی‌تر و امن‌تر بشه. وردپرس سال 2003 توسط دو نفر به اسمای مت و مایک ساخته شد. اولش فقط برای وبلاگ نویسی بود، اما الان تبدیل به قولی شد که هر سایت رو باهاش میشه ساخت. شاید براتون سوال پیش بیاد چرا وردپرس؟ چرا بین این همه سیستم چرا بریم سراغ وردپرس؟ به این آمار که میگم دقت کنید. 43% از کل وبسایت‌های جهان با وردپرس ساخته شده. یعنی تقریبا از هر سایتی که بازدید میکنید یا نگاه میکنید یکیش وردپرسه. یادگیریش آسونه و منابع آموزشی مثل همین دوره‌ای که دارم براتون ضبط میکنم براش فراوونه. برای موتورهای جستجو مثل گوگل، بهینس و سئو خوبی داره. چه کسایی از وردپرس استفاده میکنن؟ یه باورم غلطی وجود داره که میگن وردپرس مال سایت‌های کوچیک و ساده است. این کاملا اشتباهه. بذارید چند تا از قول‌های دنیا رو بهتون نشون بدم که سایتشون وردپرسه. مثل سایت ناسا، بخش وبلاگش یا سونی موزیک یا وبلاگ پلی استیشن یا نیویورکر که یه سایت مجله‌ایه که نشون میده سایت‌های بزرگ و شرکت‌های بزرگ از وردپرس استفاده میکنن و اعتماد دارن. اما یه نکته خیلی مهم رو باید بدونیم تا وردپرس رو دست کم نگیرید. آیا وردپرس فقط برای کسایی که برنامه‌نویسی بلد نیستن؟ اصلا اینطوری نیست. وردپرس مثل یک کوه یخ میمونه. دو تا بخش داره، قله کوه و بخش بدنه زیر آب. قله کوه برای کاربران عادیه که میتونید بدون کد نویسی فقط با دکمه‌ها و منوها سایتتون رو مدیریت کنید. این همون بخش انتشار و مدیریت محتواست. و بخش بدنه زیر آب که برای برنامه‌نویساست که اینجاست جادو اتفاق میفته. چون وردپرس اوپن سورسه، تمام کدهای اون در اختیار داریم. اگه برنامه‌نویس مثل زبان PHP یاد بگیره، وردپرس تبدیل میشه به یک چارچوب، یه فریم ورک قدرتمند براش تبدیل میشه و میتونه امکاناتی بسازه. میتونه قالب‌ها رو دقیقاً همونطوری که مشتری بخواد شخصی سازی و کاستومایز و کد نویسی کنه، یا میتونه خودتون اصلا خالق افزونه باشید. پس یادتون باشه که وردپرس برای شروع ساده است، اما برای حرفه‌ای شدن هیچ سقفی نداره. هم میتونید راننده این ماشین باشید، هم میتونید کاپوت رو بالا بزنید و موتورش رو تقویت کنید. پس تا الان متوجه شدیم که CMS چیه و در مورد وردپرس متوجه شدیم که یک CMS محبوب دنیاست که رایگان و قدرتمند و اوپن سورسه و باش میتونیم هر سایتی رو، فروشگاهی، خبری، شرکتی و غیره بسازیم. حالا سوال اینجاست که چطور شروع کنیم؟ آیا باید بریم همین الان پول بدیم هاست و دامانه بخریم؟ نه. توی جلسات بعدی آشنا میشیم با برنامه‌ای که بتونیم تو کامپیوتر خودمون یک هاست مجازی ایجاد کنیم که تو اون بتونیم یک سایت وردپرسی بالا بیاریم و در ویدیوهای بعدی با نحوه وردپرس و چگونگیش آشنا خواهیم شد و یاد میگیریم که یک سایت بالا بیاریم و بتونیم بسازیم. پس در ادامه مسیر و ویدیوهای بعدی با من همراه باشید.